نماز و عزاداران مخلص حسین ابن علی بشمار یا الله. عزاداری سرور سالار ما را در دنیا و آخرت دستگیر ما قرار بده، مشکلات دنیا و آخرت ما را حل گردان، ثواب از این تعزیه‌داری و سوگواره در زندگی و اهل عیال و فامیل ما عنایت کن. رحم الله من قرأ الفاتحه و الاخلاص و الصلوات. نعرہ حیدری یا علی یا علی. قبول طاعات، عبادات، تعزیه‌داری، خیرات، نظرات، مصیبت داری بر محمد آل محمد صلوات. اللهم صل علی